بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج المسلمين. ورحمة الله وبركاته. وعلیکم وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ اللہ السلام آقا. وبرکاتہ. السلام خوب علیکم هستید آقا. همه شما دوستان و وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان عزیزم. بلے آقا بلے ماشاءاللہ شما خوب هستی آقا. متشکرم. عصر همه شما دوستان بخیر. عصر شما انشاءالله زندگی روز آرامی داشته خوبی و باشید زندگی آرامی داشته باشید. انشاءالله شما انشاءالله وقت خوب زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. زنده باشید. خب دوستان، امیدوار هستم همیشه سالم باشید و سرحال باشید، وقت خوبی و پربرکتی انشاءالله داشته باشید. بلے آقا. خب صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ بلے آقا. بله بفرمایید. خب عرشی زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنها خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم آقا. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید، شما لطفا چیزی بیان میکنی؟ بله آقا. بفرمایید شما چه بیان میکنی؟ من امروز درباره دیروز بیان میکنم آقا. بفرمایید درباره دیروز میخواهی بیان کنی؟ بله آقا. بفرمایید بیان کنی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام آقا دوستان و برنامه عزیزان. دیروز، بله لطفا برنامه دیروز بیان کنی. بله آقا برنامه دیروز. اسم من عرشی زهرا است. من امروز برنامه دیروز بیان میکنم. من دیروز ساعت 4:30 بیدار شدم. بعد از آن مسواک زدم و وضو گرفتم. سپس نماز خواندم و قرآن خواندم. بعد از آن صبحانه پختم و همراه خانوادم صبحانه خوردم. همراه سپس خانواده بله همراه خانواده هم هم. صبحانه خوردم. سپس جارو زدم و ظرف شستم. بعد از ظرف شستن روی پیراهن گلدوزی کردم. سپس ساعت 12 در نهار عدس و برنج پختم. بعد از آن نماز ظهر و عصر خواندم و نیم ساعت قرآن خواندم. پس از آن ساعت 2 همراه برادرم نهار خوردم. من دیروز استراحت نکردم چون مادرم خانه مادرش رفت. من دیروز ساعت 4:39 در کلاس آمدم و ساعت زبان 4:39 دقیقه. منٹ بھی تو لگائیے. 4 بله آقا. 39 دقیقه. 39 دقیقه در کلاس آمدم و زبان بے فارسی کلاس یاد آمدم. بے کلاس آمدن کے ساتھ بے استعمال ہوتا ہے. بے کلاس آمدم. به کلاس آمدم و زبان فارسی یاد گرفتم. بعد از زبان کلاس فارسی من در شام تخم مرغ درست کردم. بله آقا تخم مرغ درست کردم. سپس نماز مغرب و عشا خواندم. بعد از آن نان پختم و روی سفره به پدرم غذا دادم. سپس چند دقیقه موبایل نگاه کردم. پس از آن با برادرم شام خوردم. سپس بعد از چای پختن همراه برادرم چای خوردم. بعد از آن تقریبا 1 ساعت یا 2 ساعت با امی صحبت کردم. سپس ساعت 11 برای پدرم دوباره چای پختم. بعد از چای پختن مسواک زدم و وضو گرفتم و روی تخت رفتم. سپس چند دقیقه بعد خوابیدم. تمام شد آقا. احسن. متوجه شدید دوستان؟ خیلی خوب. بلے آقا. بله. بفرمایید. انا فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنا خوب هستن. خانواده شما چه خبر آقا؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟
من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما بفرمایید شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 9 صبح بیدار شدم آقا. ساعت 9 صبح بیدار شدی؟ بله. شما بعد از بیدار شدن دیروز چه کار کردی؟ من بعد از دیروز بیدار شدن نه بعد از دیروز نه. من من دیروز بعد از بیدار شدن دیروز بعد از بیدار شدن من کلاس میکنم. مسواک زدم. نه کل کی بات چل رہی ہے، ماضی استعمال کیجئے. بلے من دیروز بعد از بیدار شدن مسواک زدم. بله شما دیروز صبحانه ساعت چند خوردی؟ ساعت چند شما دیروز صبحانه خوردی؟ من دیروز ساعت 9 صبح صبحانه خوردم. شما دیروز ساعت چند نهار خوردی؟ من دیروز ساعت 1:30 بعد از ظهر نهار خوردم. شما دیروز لباس شستی؟ بله من دیروز لباس شستم آقا. شما دیروز دوش گرفت؟ نه دیروز گرفتی. مصدر سے گرفتی؟ بله گرفتی. شما دیروز دوش گرفتی؟ بله من دیروز دوش گرفتم. شما دیروز کجا دوش گرفتی؟ من دیروز در حمام دوش گرفتم. شما کجا دوش گرفتی؟ من هم در حمام دوش گرفتم. بله من دیروز من هم در حمام دوش گرفتم. شما دیروز چند ساعت مطالعه کردی؟ من دیروز 3 دقیقه مطالعه کردم. شما دیروز چند ساعت درس دادید آقا؟ می تو لگے گا نہیں گرفتم. شما دیروز چند ساعت درس دادی؟ بله شما دیروز چند ساعت درس دادی؟ شما دیروز چند ساعت درس دادی؟ بله شما دیروز چند ساعت درس نگاہ کنی دادی. شما دیروز دیکھیں نون ہٹا دیجئے انہیں ماضی بچتا ہے، ضمیر لگا دیجئے دیروز. من دیروز 1 ساعت درس دادم. بله شما دیروز مباحثه نکردی؟ چرا من دیروز مباحثه کردم. شما دیروز با چه کسی مباحثه کردی؟ من با دوستانم مباحثه کردم. شما دیشب چه خوردی؟ من دیشب نان خوردم. شما دیشب چه خوردی آقا؟ من دیشب نانو سبزی خوردم. من دیشب نانو سبزی خوردم. شما دیروز بازار نرفتی؟ چرا من دیروز بازار رفتم. شما دیروز مدرسه نرفتی آقا؟ چرا من دیروز مدرسه رفتم. دیروز مدرسه رفتم. شما دیروز با چه کسی مدرسه رفتی؟ بازار رفتی؟ دیروز با چه کسی بازار رفتی؟ من با خواهرم دیروز بازار رفتم. شما با چه کسی مدرسه رفتی آقا؟ من دیروز تنها مدرسه رفتم. دیروز تنها مدرسه رفتم. بله. احسن. شما بفرمایید ایرم فاطمه سلام، شما خوب هستی؟ سلام خوبم ممنون. شما خوبی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله من خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. شما الان چه کار میکنید؟ الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. کائنات سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ خب ایران فاطمه شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 5 صبح بیدار میشم. دیروز چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 5 صبح بیدار شدم. پھر می لگایا آپ نے؟ ببخشید. شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من
من دیروز ساعت 5 صبح بیدار بیدار شدم. شدم. من دیروز ساعت 5 صبح بیدار شدم. خب کائنات شما بفرمایید شما ساعت چند دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 4:30 بیدار شدم. 4:30 صبح. 4:30 صبح. صبح بیدار شدم. خب ارم فاطمه شما بعد از بیدار شدن چه کار کردی؟ من بعد از بیدار شدن مسواک میزنم. مسواک می کے پیچھے کیوں پڑ گئی؟ اس کا مطلب ارم فاطمہ یا تو مباحثہ نہیں کیا ہے یا ذہن آپ کا یا میں نہیں. می کہیں می دکھ رہا ہے آپ کو اس میں می کہیں می دکھ رہا ہے اس میں بنانے کے قاعدے میں اور گزشتہ ساتھ سمپل ہے بالکل. مثلا کہ آپ پیچھے نون گرا دیجئے زدن ہے نا زدن نون گرا دیجئے زد میم پڑھا دیجئے زدن بعد ازان مسواک زدن زنم کہاں سے آ گیا؟ مضارع باری تھوڑی بول رہی ہیں آپ اور کل کی بات بول رہی ہیں دوسرا ہوا گزشتہ ساتھ کی آپ نے پریکٹس نہیں کی. تو کائنات شما بفرمایید شما دیروز بعد از بیدار شدن چه کار کردی؟ من دیروز بعد از بیدار شدن مسواک زدم و وضو وضو گرفتم. گرفتم. وضو گرفتم گرفتم. و نماز خواندم. شما بفرمایید ارم فاطمه شما دیروز دوش گرفتی؟ بله من دیروز دوش گرفتم. بله من دیروز دوش گرفتم. بله شما بفرمایید کائنات شما دیروز ساعت چند دوش گرفتی؟ من دیروز ساعت 11 صبح دوش گرفتم. شما شما بفرمایید ساعت چند دوش گرفتی آقا؟ من دیروز ساعت 7:30 صبح دوش گرفتم. خب ارم فاطمه شما دیروز در حیات دوش گرفتی؟ بله آقا. شما دیروز در حیات دوش گرفتی؟ نه من دیروز در حمام دوش گرفتم. کائنات شما بفرمایید شما دیروز در نهار چه خوردی؟ من دیروز در نهار سیب زمینی خوردم. شما دیروز نهار چه خوردی؟ من دیروز نهار نانو عدس خوردم. بله شما بفرمایید ارم فاطمه شما دیشب شام چه خوردی؟ من دیشب شام عدس میخوردم. پھر آپ نے می لگایا ببخشید خوردم. یہ پریکٹس کی نہ ہونے کی وجہ ہے ارم فاطمہ. من دیشب میں نے کیا کہا سوال میں فردی دیشب سوال سمجھ لیتا ہے انسان دیکھ لیتا ہے کون سا فعل یوز کیا. دیشب شما در شام چه خوردی؟ من دیشب در شام سبزی خوردم. بله کائنات شما بفرمایید شما دیروز بازار نرفتی؟ بله آقا. شما دیروز بازار نرفتی؟ نه من دیروز بازار نرفتم. شما چرا دیروز بازار نرفتی؟ برای اینکه من مشغول بودم مثلا من مشغول بودم. بله من مشغول بودم. بله کائنات ارم فاطمه شما بفرمایید شما دیروز بازار نرفتی؟ چرا من دیروز بازار میرفتم. چرا من دیروز رفتم. بازار رفتم. شما با چه کسی بازار رفتی؟ من با خاله بازار رفتم. کائنات شما دیروز دانشگاه نرفتی؟ چرا من دیروز دانشگاه رفتم. با چه کسی دانشگاه رفتی؟ من با خواهرم دانشگاه رفتم. کائنات شما بفرمایید شما دیروز غذا پختی؟ بله من دیروز غذا پختم. نه ارم فاطمه شما دیروز غذا پختی؟ نه من دیروز غذا نپختم. می کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہیں ارم فاطمے؟ می کے پیچھے کیوں پڑ گئی ہیں؟ می سے چھوڑیے عادت کو پریکٹس کیجیے ٹھیک ہے. خب شما بفرمایید کائنات شما دیروز لباس شستی؟ بله من دیروز لباس شستم.
İrem Fatime şuma çetor, şuma diruz libas tusti. بله من دیروز لباس چستم. شما کائنات بفرمائیں شما دیروز کجا مثلا خوابیدی؟ من دیروز اتاق در خوابیدم. اتاق خوابیدم. اتاق در خوابیدم. اتاق خوابیدم. من دیروز در در اتاق اتاق خوابیدم. خوابیدم. بله. شما بفرمایید ایرم فاطمه شما دیروز با چه کسی خوابیدی؟ شما دیروز دیشب من با چه دیروز کسی خوابیدی؟ من دیشب با خواهرم خوابیدم. پھر می لگایا ایرم فاطمہ نے خوابیدم. پریکٹس نہیں کر رہی ہیں، نہیں کیا آپ نے صحیح سے ایرم فاطمہ. بھلے اور اس میں مباحثے کی بھی بات نہیں ہے، مباحثہ ٹھیک ہے، خود کچھ چیزیں خود سمجھ کے خود سے بھی تھوڑی دیر کرنی ہوتی ہے، ذہن لگا کے تھوڑی دیر خود سے کہ بھائی اس میں مضارع اخباری آج تک ہم پڑھ رہے تھے اس میں می لگ رہا تھا، اس میں می نہیں ہے، اس میں صرف بنے ماضی ہے. اور بنے ماضی بنانے کا سمپل سا طریقہ ہے مصدر کے آخر سے علامت مصدر گرانے چلے جانا ہے، نون علامت مصدر ہٹا کے نون ضمیر لگا دینی ہے، بس سمپل سا کام ہے. سارے کچھ مصدر لکھ لیجئے جتنے بھی مصدر کی آپ نے پریکٹس کی ہے، بیدار شدن، وضو گرفتن، مسواک زدن، اس کے بعد کیا کرتی ہیں سبحان گفتن، سبحان خوردن، طاقت تمیز کردن، تمیز کردن، اس کے بعد آماده شدن، دانشگاه رفتن، برگشتن، از دانشگاه برگشتن، نهار خورد. یہ جو فعل آپ نے سیکھے تھے سب کے مصدر لکھیے، سب سے نون گرا دیجیے، ضمیریں لگاتی چلی جائیے. پریکٹس خود سے 10 منٹ 5 منٹ الگ سے خود سے 4-5 افعال کی پریکٹس کر لیں گی، خود بخود آ جائے گا، خود بخود عادت ہو جائے گی. مثال کے طور پر سب سے پہلا آپ نے جو صبح اٹھتے ہی برنامے میں بیان کرتی ہیں کہ میں مضارع اخباری میں ساعت 4 صبح بیدار میشوم، تو بیدار میشوم کا مطلب کیا ہے شدن. پھر اس کے بعد اٹھنے کے بعد کیا کرتی ہے وضو گرفتن، ایک مصدر یہ پڑھا تھا وضو گرفتن. پھر کیا پڑھا تھا نماز خواندن، یہ مصدر پڑھا تھا پہلے. پھر اس کے بعد قرآن خواندن، سپاس سبحان آمادے کردن، آماده کردن، سبحان خوردن، آماده شدن، آماده برای دانشگاه آماده شدن مثلا. یا پھر اس کے بعد به دانشگاه رفتن، رفتن. پھر اس کے بعد دانشگاه برگشتن، برگشتن. یہ پھر خوابیدن، رات کو سونا، خوابیدن، خوابیدن، مطالعے کردن، مباحثے کردن، یا تو کردن کردن یہ جو آئے گا وہی آ جائے گا. ماندن ماندن، چند روز آنجا ماندی، کھانے پیتر ماندی. آپ دیکھیے کچھ مصدر جو روز استعمال کرتی ہیں آپ، لباس شستن، لباس میشویم، لباس میشویم اس کا مصدر ہے شستن. پہلے اب یہ کچھ مصدر جب آپ لکھ لیں گی تو سب میں سے نون گراتی چلی جائیے اور میم لگاتی چلی جائیے، یعنی ضمیریں لگاتی چلی جائیے. کتنا آسان کام ہے فعل بنانے کے لیے، فعل بنانے کے لیے، فعل گزشتہ سادے بنانے کے لیے کتنا سا آسان کام ہے. دیکھیے بیدار شدم، وضو گرفتم، نماز خواندم، سبحان آماده کردم، بله برای دانشگاه آماده شدم، دانشگاه رفتم، 12 برگشتم، ساعت 12 شب خوابیدم، دروز خانه عمو ماندم، دروز خانه عمو ماندم، ساعت یاست لباس شستم. بن گئے فعل ماضی. کتنا سا سمپل سا کام ہے، بس تھوڑی دیر بیٹھ کے پریکٹس کرنی ہے. جو افعال جو فعل آپ روز یوز کرتی ہیں ان کا مصدر لکھیے، نون گرائیے، نیم لگاتے چلے جائیے. بن گیا شدم، شدی شد، شدید شدید شدن، گرفتم گرفتی گرفتن، خواندم خواندی. یہ سب بن گیا گزشتہ سادے. اتنا سا سمپل کام ہے. بھلے اب آپ سمپل سا پریکٹس کر لیجئے. من ساعته مثلا 4:30 بیدار شدم، بعد از بیدار شدن بھلے وضو گرفتم، سپس نماز خواندم، بھلے بعد از نماز صبحانه آماده کردم و بعد خانواده صبحانه خوردم، صبحانه خوردم، سپس برای دانشگاه آماده ساعت 8 برای دانشگاه آماده شدم،
بله و ساعت 8:30 به دانشگاه رفتم 4 ساعت آنجا ماندم سپس ساعت 12:30 از دانشگاه به خانه برگشتم بله بعد از آن نماز خواندم وضو گرفتم و نماز خواندم سپس نهار خوردم و 1 ساعت استراحت کردم و بعد از آن لباس شستم در حمام لباس شستم و دوش گرفتم بله ساعت 3:30 بله آقا. تا 4:30 با دوستان مباحثه کردم سپس ساعت 4:30 به کلاس فارسی رفتم بعد از آن بله چای خوردم سپس برای نماز آماده شدم و بعد از خواندن نماز بله مثلا شام آماده کردم بله و با خانواده هم ساعت 9 شب یا مثلا 8 شب شام خوردم سپس با خواهرم صحبت کردم ولی و ریل نگاه کردم و با دوستانم صحبت کردم سپس ساعت مثلا 11:30 به اتاق رفتم و ساعت 12 با خواهرم خوابیدم دیکھیں کتنا سمپل کام ہو گیا نہیں ہو گیا بله آقا. بیٹھیے آپ جو مصدر آپ روز یوز کر رہے تھے فعل ان کے مصدر لکھیے جیسے یہ میں نے ابھی لکھے اس کو ہٹا کے نون کو خود سے پریکٹس کیجیے میں نے ایک صیغہ لکھ دیا آپ 2-3 کے پورے لکھیے گا مثلا رفتم رفتیم رفتن برگشتم برگشتی برگشت بھلے یہ تو اپنا بتایا اس لیے میم لگایا فعل کے آخر میں خواہر کا بتائیں خواہرم دیروز ساعت 4:30 صبح بیدار شد بعد از آن وضو گرفت سپس نماز خواند بله و بعد از آن صبحانه آماده کرد و برای دانشگاه آماده شد و ساعت 8 به دانشگاه رفت ٹھیک ہے نہیں بله آقا. اور اگر اپنا اپنی بہن کا ملا کے ساتھ میں کام بتانا چاہ رہے ہیں تو یہ بھی لگاتے چلے جائیے منو خواهرم دیروز ساعت 4:30 صبح بیدار شدیم سپس وضو گرفتیم و بعد از آن نماز خواندیم سپس بله برای خانواده صبحانه آماده کردیم و بعد از آن ساعت 8 برای دانشگاه آماده شدیم سپس ساعت 8:30 به دانشگاه رفتیم آنجا 4 ساعت ماندیم و ساعت 12:30 به خانه برگشتیم و بعد از برگشتن من و خواهرم مثلا وضو گرفتیم نماز خواندیم سپس نهار خوردیم و 1 ساعت استراحت کردیم سپس بیدار شدیم و ساعت 3:30 تا 4:30 مباحثه کردیم با دوستان ما مباحثه کردیم سپس چای خوردیم و کلاس فارسی رفتیم و دیروز مثلا ساعت بعد از کلاس فارسی لباس نان و خواہرم لباس شستیم دیکھا آپ نے سب میں یہ لگاتے چلے جائیے ٹھیک ہے آپ کو میرا بتانا ہے مثلا میرا آپ کو کسی سے نیوز مل گئی مثلا میرا برنامہ آپ کو کل کا پتہ لگ گیا تو آپ کہیں گے استاد شما دیروز ساعت 4:30 بیدار شدی سپس وضو گرفتید و بعد از آن شما نماز خواندید سپس بله صبحانه خوردید یا صبحانه آماده کردید و برای مدرسه آماده شدید یا ورزش کردید و بعد از آن برای کلاس آماده شدید بله و ساعت 8 به کلاس رفتید 4 ساعت در کلاس ماندید سپس ساعت 12 برگشتید و برای نماز مسجد رفتید بله و بعد از نماز شما صبحانه خوردید دیکھا آپ نے کتنا آسان ہے چلیے خوب امیدوار ہستم ایسے ہی مباحثہ مطالعہ کریں گے خوشبو زہرا سلام شما خوب هستی سلام آقا بله من خوب آقا شما خوبی آقا خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن بله انا خوب هستم خانواده شما چه خبر آقا آنا خوب هستن آپ کا سب لوگوں کا کام کیا ہے سوچنا بیٹھ کے لکھے ہوئے پہ بھی دیکھنا کتنے مصدر آپ یوز کیے ہیں ابھی تک ان سب کے مصدر لکھنا اور یہ کام کرنا ان میں ٹھیک ہے کیونکہ کردن کے ساتھ کتنے مصدر ہیں جو کردن کے ساتھ یوز ہوتے ہیں آمادے کردن بلے
نگاہ کردن نگاہ کردن مباحثے کردن مطالعے کردن. تو کردن کے لیے تو وہی کردن کرتی آئے گا, یہاں چینج ہو جانا ہے. ایسے ہی وضو گرفتن, دوش گرفتن, دوش بلے کتنے ہیں گرفتن سے ہو جائیں گے, پہلے کتنے ہیں شدن سے ہو جائیں گے, آمادے شدن, بلے بیدار شدن, خوشبو زہرا سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم مامی. شما خوبی آقا؟ منم خوب هستم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ انا خوب هستن. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنید؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. آیت الزهرا سلام تحسین فاطمه تشریف رو آوردید. بله بفرمایید. خب آیت الزهرا سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنا خوب هستن. خوشبو زهرا شما بفرمایید دیروز شما کجا رفتی؟ دیروز من بازار رفتم. دیروز شما کجا رفتی آقا؟ من دیروز مدرسه رفتم. آیت الزهرا شما دیروز شما بچه کسی بازار رفتی؟ دیروز من با مادرم بازار رفتم. شما با چه کسی بازار رفتی؟ من تنها بازار رفتم. خوشبو زهرا شما بفرمایید دیروز لباس شستی؟ بله آقا من دیروز لباس شستم. شما دیروز لباس شستی؟ نه من دیروز لباس نشستم. آیت الزهرا شما کجا لباس شستی؟ دیروز کجا لباس شستی؟ من دیروز در حمام لباس شستم. خوشبو زهرا شما در حمام دوش نگرفتی؟ دیروز شما در حمام دوش نگرفتی؟ چرا من دیروز در حمام دوش گرفتم. شما روز در حمام دوش نگرفتی آقا؟ من هم در حمام دوش گرفتم دیروز در حمام. خب آیت الزهرا شما هفته گذشته پارک نرفتی؟ چرا من هفته گذشته پارک رفتم. شما چطور؟ من نرفتم. خوشبو زهرا شما هفته گذشته با بچه کسی بازار رفتی؟ من هفته گذشته به خواهرم بازار رفتم. شما چطور آقا؟ من هفته گذشته با دوستم بازار رفتم. آیت الزهرا شما دیروز نهار چه خوردی؟ من دیروز نهار نان و عدس خوردم. شما چه خوردی؟ من دیروز نان و سبزی خوردم. خوشبو زهرا شما دیشب شام چه خوردی؟ من دیشب شام نان و سیب زیر سیبینی خوردم. شما دیشب شام چی خوردی آقا؟ من دیشب نانو بادمجان خوردم. خب آیت الزهرا شما دیشب ساعت چند خوابیدی؟ دیشب ساعت 11 شب خوابیدم. خب شما ساعت چند خوابیدی؟ من ساعت حدود 12 خوابیدم. خوشبو زهرا شما دیشب با چه کسی خوابیدی؟ من دیشب به خواهرم خوابیدم. شما به خواهرم؟ من تنها خوابیدم. خب شما بفرمایید آیت الزهرا شما دو روز قبل چه خوردی؟ آیت الزهرا کجا رفت آیت الزهرا؟ بله شما دو روز قبل چه خوردی؟ شما دو روز آقا آواز نہیں آ رہی. شما دو روز قبل چه خوردی؟ من 2 روز قبل بریانی خوردم مثلا نان خوردم. شما خوشبو زهرا دیروز چه خواندی؟ من دیروز مصدر بونه مضارع خواندم. شما دیروز چی درس دادی؟ من دیروز فارسی درس دادم. آیت الزهرا شما بفرمایید شما دیروز قرآن نخواندی؟
آیت الزهرا شما دیروز قرآن نخواندی؟ چرا من دیروز قرآن خواندم. خوشبو زهرا شما چه دیروز کسی؟ نماز خواندی؟ بله من دیروز نماز خواندم. خوشبو زهرا بله بفرمایید چه کسی دیروز بریانی خورد؟ چه کسی دیروز بریانی خورد؟ برادرم دیروز بریانی خورد. چه کسی دیروز بادمجان خورد؟ من دیروز بادمجان خوردم. بله خب شما بفرمایید آیت الزهرا شما دیروز صبحانه چه صبحانه آماده کردی؟ دیروز چه صبحانه آماده کردی؟ من دیروز صبحانه چای و آملیت آماده کردم. احسن. توبه فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوب هستم. شما خوب هستی؟ حال شما چطور است؟ خوبم آقا. حال شما چه خبر؟ منم خوبم. ساجد زهرا سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا. من خوب هستم. شما خوب هستی؟ منم خوبم ممنون. خانواده شما خوب هستند؟ بله اینا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ نه خوب هستند. خب تو با فاطمه شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من بله آقا. شما دیروز ساعت چند بیدار شدی؟ من دیروز ساعت 5 صبح بیدار شدم. خوشبو زهرا شما دیروز بعد از بیدار شدن چه کار کردی؟ نه ساجده شما دیروز بعد از بیدار شدن چه کار کردی؟ من بعد از بیدار شدن نهار خوردم آقا. بله من دیروز بعد از بیدار شدن صبحانه خوردم. بله متوجه شدی؟ بله خیلی خوب. خب شما بفرمایید. سلام آقا. و علیکم السلام. خب تو با فاطمه شما بفرمایید شما دیروز صبحانه چه خوردی؟ من دیروز نانو کباب خوردم آقا. ساجده شما صبحانه چه آماده کردی؟ دیروز چه صبحانه آماده کردی؟ آقا من دیروز نان آماده کردم. خیلی خوب. شما تو با فاطمه ساعت چند برای دانشگاه آماده شدی؟ من ساعت هفت صبح برای دانشگاه آماده شدم. ساجده شما ساعت چند دوش گرفتی؟ آقا من ساعت 7 دوش گرفتم. تو با فاطمه شما دیروز کجا دوش گرفتی؟ من دیروز در حمام دوش گرفتم. ساجده شما دیروز در حمام دوش نگرفتی؟ چرا من دیروز در حمام دوش گرفتم. تو با فاطمه شما بفرمایید شما دیروز ساعت چند از دانشگاه برگشتی؟ من دیروز ساعت 7:30 پلٹنے کا صبح 7:30 بجے کون پلٹتا ہے؟ ساعت 12 یا 12:30 از دانشگاه برگشتم. ولی ساجده شما دیروز چند ساعت در دانشگاه ماندی؟ من دیروز دو ساعت در دانشگاه می ماندم. میر کہاں سے آ گیا؟ نہیں آگا ماندم. در دانشگاه ماندم. توبه فاطمه شما دیروز دست و صورت شستی؟ بله آقا من دیروز دست و صورت شستم. شما توبه فاطمه دیروز دست و صورتتان نشستی؟ چرا آقا من شستم. شستی؟ بله. بله توبه فاطمه شما دیروز کتاب نخواندی؟ چرا من خواندم آقا. من دیروز کتاب خواندم. خب ساجده شما دیروز قرآن نخواندی؟ چرا دیروز من قرآن خواندم. شما توبه فاطمه 2 روز هفته گذشته با چه کسی بازار رفتی؟ من هفته گذشته با برادرم بازار رفتم. متوجه شدی دوستان یا نه؟
بلے یہ کام جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ یہ جو کام میں نے آدھے گھنٹے سے میں کرا رہا ہوں یہ کام میرا نہیں تھا یہ کام آپ لوگوں کا تھا آپس میں مباحثہ کرنے کا پہلے ایسے کر کے تھوڑی سی خود سے پریکٹس کرنے کا پھر اس کے بعد آپس میں کرنے کا جی لیکن دیکھیے آپ کا کام بھی میں نہیں کرایا پریکٹس کرائی امید ہے کہ اب سمجھ میں آ گیا ہوگا سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا بله من خوبم متشکرم شما خوبی آقا متشکرم خانواده شما خوب هستن؟ من خوب هستن خانواده شما چه وعلیکم السلام خانواده شما چه خبر آقا آنا خوب هستن خانواده شما چه خبر؟ بله خانواده هم خوب هستم خب شما چیزی بیان میکنی؟ نه آقا من امروز با شما صحبت میکنم با من صحبت میکنی؟ بله خب شما بفرمایید بله خیزران سلام شما خوب هستی؟ شما خوب هستید؟ خوب و ممنون خانواده شما خوب هستن؟ من خوب هستم. برای شما چه خبره؟ آنا خوب هستن آواز بہت ہلکی آ رہی ہے آپ کی خوب بفرمایید برای شما چه خب علی خبره؟ شاهدر شما بفرمایید شما دیروز ساعت چند مطالعه کردی؟ من دیروز ساعت 3:30 مطالعه کردم خب خانم خیزران شما ساعت چند دیشب ساعت چند شام خوردی؟ ساعت 7 شام خوردم. بله ساعت 8 شب شام خوردم ساعت 8 شب شام خوردم خب بله علی شاهدر شما بفرمایید شما دیروز ساعت چند دانشگاه رفتی؟ من دیروز ساعت 8 دانشگاه رفتم خیزران شما ساعت چند از دانشگاه برگشتی؟ ساعت 12 از دانشگاه برگشتم علی شاهدر شما بفرمایید شما دیروز هم دوش نگرفتی؟ چرا من دیروز دوش گرفتم شما خیزران کجا دوش گرفتی؟ حمام دوش گرفتم خب علی شاهدر شما چند ساعت در حمام ماندی؟ من 2 دقیقه در حمام ماندم شوخی نہ کنی سخنرانی بھی فرمائی کوئی لڑکی ایسی نہیں ہے جو 10 منٹ میں حمام سے نکل جائے 40 منٹ 30 منٹ 40 منٹ 50 منٹ تو مان کے چلیے 10 منٹ میں تو لڑکے بھی نہیں نکلتے میں مجھے 10 منٹ میں کبھی کبھی اکثر نکل جاتا ہوں لیکن من 30 دقیقے در حمام ماندم خود شما در حمام لباس هم شستی؟ بله شما در حمام لباس هم شستی؟ علیشا شما در حمام لباس هم شستی؟ لباس کپڑے بھی دھوئے؟ شما در حمام لباس هم شستی؟ ہاں من در ظرف شوئی نہیں من در لباس شوئی لباس بله در لباس بھی لباس شستم بله خب خانم خیزران شما دیروز ساعت چند شما دیروز نماز خواندی؟ شما دیروز نماز خواندی؟ آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی خیزران خب علی شاهدر بفرمایید بله آقا شما دیروز نماز خواندی؟ بله دیروز نماز خواندم امین بله خب علی شاهدر شما بفرمایید شما دیروز نماز نخواندی؟ چرا من دیروز نماز خواندم شما بفرمایید خیزران شما دیروز صبحانه آماده کردی؟ دیروز صبحانه آماده کردی؟ صبحانه آماده کردم بله من دیروز صبحانه آماده کردم علی شاهدر شما دیشب با چه کسی خوابیدی؟ من دیشب با خواهرم خوابیدم الان هم با خواهرتان میخوابی؟ بله خواهر بله
صبح شما دیشب چه خوردی؟ شما خیزران شما دیشب چه خوردی؟ شما دیشب چه خوردی؟ شما دیشب چه خوردی؟ آپ نے رات کیا کھایا؟ کہ من دیشب بریانی خوردم. بریانی نہیں خوردم. بریانی خوردم. لیکن گزشتہ ساده. بله علیشا اختر شما دیشب بریانی نہ خوردی؟ نه من دیشب کری میخوردم. کری خوردم. خیلی خوب احسن. متوجه شدی دوستان؟ متوجه. مشکات فاطمه سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم. ارم فاطمه کجا رفت دوستان؟ آگے فرینڈ آ گئی تھی، بولا تھا مجھ سے آنے والی تھی. کون آنے والی تھی؟ باہر گلناد شاید. ہاں گلناد فاطمه. خیلی خوب. بفرمایید. مشکات فاطمه شما چیزی بیان میکنی؟ نه آقا من صحبت میکنم. صحبت میکنی؟ خب بچه کسی میخوایی صحبت کنی؟ شما بچه کسی میخواهی صحبت کنی؟ سب نے تو کر لیا، کوئی اور ہے جو بولنا چاہے گا؟ بله آقا. بفرمایید ایثار فاطمه شما با مشکات فاطمه صحبت کنید. بلند. سلام خواهر. سلام خواهر. شما خوبی؟ من خوبم، شما خوبی؟ بله من هم خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ بله اونا خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ خانواده من هم خوب هستن. شما دیروز چه خوردی؟ بله شما دیروز چه خوردی؟ من دیروز نان و سبزی خوردم. شما دیروز چه خوردی؟ من دیروز بیریانی خوردم. شما هفته گذشته کجا می روی؟ من هفته گذشته پارک روم. پارک رفتم. شما هفته گذشته کجا رفتی؟ من هفته گذشته مسجد رفتم. شما دیشب با چه کسی خوابیدی؟ من دیشب بخوارم خوابیدم. شما دیشب با چه کسی خوابیدی؟ من تنها خوابیدم. شما دیشب چند نان خوردی؟ من دیشب 2 نان خوردم. شما دیشب چند نان خوردی؟ من دیشب نان نخوردم. شما ساعت چند خوابیدی؟ من هر روز ساعت 7 صبح می خوابیدم. اتنی دیر پریکٹس کرنے کے بعد بھی یہی صلہ دینا تھا کیا؟ شما دیشب ساعت چند خوابیدی؟ من دیشب ساعت 10 خوابیدم. شما دیشب ساعت چند خوابیدی؟ من دیشب ساعت 12 خوابیدم. شما دیشب ساعت 2 بعد از ظهر کجا رفتی؟ بله چه کار کردی؟ من دیروز بعد از ظهر پارک رفتم. شما دیروز بعد از ظهر چه کار کردی؟ دیروز من دیروز بعد از ظهر مطالعه کردم. شما دیروز در نهار چه خوردی؟ بله دیروز در نهار چه خوردی شما؟ من دیروز در نهار نان و سبزی خوردم. شما دیروز در نهار چه خوردی؟ من دیروز در نهار نان و سبزی خوردم. نان و سبزی خوردم. شما دیروز صبحانه آماده کردی؟ نه من صبحانه آماده نکردم. مادرم صبحانه آماده کرد. شما دیروز نهار آماده کردی؟ نه مادرم آماده کرد. مادرم دیروز نهار آماده کرد. بله. شما دیروز با چه کسی بازار رفتی؟
من دیروز با دوستم بازار رفتم. شما دیروز با چه کسی مسجد رفتی؟ من دیروز با دوستم مسجد رفتم. شما دیروز با چه چیزی پارک رفتی؟ من پیاده رفتم. شما با چه چیزی رفتی؟ من هم پیاده رفتم. تمام شد دوستان؟ اینجا دقت کنید دوستان. بله آقا. اینجا دقت کنید دوستان. بله دقت کنید. آغا صحیح بول رہے ہیں آپ نے یہ لکھا ہے نا این در بلند آپ نے درخت لکھا ہے یا در لکھا ہے دیکھیں مجھے غلط درخت کی چل رہی ہے. درخت کی بات چل رہی ہے تو بھلے بھلے دوستان اینجا دقت کنید. صفات ماچے میں فائل دوستان صفات. دوستان قبل ہم خواندین پہلے بھی ہم نے یہ پڑھا ہے بتایا ہے میں نے. ابھی کچھ دن پہلے بھی ایک صفت کی بات گزری تھی یاد ہے نا. تمیز تصیب سوچی کوتا بلند کوتا بلند بلے دوستان گرم سرد تین چائے پانچ تین چائے ساڑھ دس بلے کوتا این دیوار بلند است این دیوار کوتا است این دست تمیز است این دست کثیف است. بلے تو وہ صفت جو ہوتی ہے بلند کوچی بزرگ تمیز کثیف گرم سرد یہ صفت ہوتی ہیں. لیکن کبھی کبھی ایک صفت نارملی بیان ہوتی ہے کسی سے کوئی کمپیئر کوئی مقابلہ نہیں ہوتا. ان درخت بلند است این دست کثیف است این دست تمیز است. پہلے این دست مثلا این دیوار کوتا است آن دیوار بلند است کوئی کمپیئر نہیں ہے. لیکن جب ایک ہی صفت میں ایک چیز کا کسی اور سے مقابلہ ہو کسی اور کا تو اس میں فارسی میں تر لگ جاتا ہے اس کے ساتھ از استعمال ہوتا ہے. صفت کے بعد میں تر لگ جاتا ہے اور جس چیز سے کمپیئر ہو رہا ہے جس سے اس سے پہلے از لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے. بلندر اسفلا بلندر یکوتا تر اسفلا گرم تر اسفلا سرد تر اسفلا تمیز تر اسفلا کثیف تر اسفلا چمک تر اسفلا لاغر تر اسفلا. ٹھیک ہے. تو اسے کہتے ہیں صفت برتر یا صفت تفصیلی بھی کہتے ہیں. صفت برتر یا صفت تفصیلی بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تفصیلی. لیکن کبھی کبھی ایک چیز کا کسی ایک صفت میں اپنے جیسے تمام چیزوں سے کمپیئر ہوتا ہے. جیسے اس والے درخت کا باقی سب درختوں سے جو وہاں ہے اس سے سب سے کمپیئر ہے تو پھر صفت کے آخر میں ترین لگ جاتا ہے. اسے کہتے ہیں صفت برترین یا صفت عالی یا صفت عالی بھی کہتے ہیں. مثلا اس درخت کا کوئی مقابلہ کسی سے نہیں تھا آپ نے کہا کہ یہ درخت بلند است. آپ کو نہیں کہنا کہ یہ کسی سے بڑا ہے یا کسی سے چھوٹا ہے بس یہ درخت بلند است. لیکن کبھی ایک درخت کا دوسرے تین درخت بلند تر آسان درخت است تین درخت بلند تر آسان درخت. لیکن آپ ایک باغ میں کھڑی ہیں سارے پیڑوں کو دیکھا ایک پیڑ پہ ہاتھ رکھ کے کہا این درخت بلند ترین درخت است. پہلے یہ درخت اونچا ہے یہ درخت اس درخت سے اونچا ہے یہ درخت سب سے اونچا درخت ہے سب سے اونچا درخت. سمجھ میں آیا؟ مثال کے طور پر میں کہوں مثلا عرشی زہرا لاغر است عرشی زہرا لاغر است مثلا. لیکن میں کہوں پھر انا موچے میں لاغر تر عرشی زہرا است انا موچے میں لاغر تر عرشی زہرا است. پھر میں کہوں مثلا ایران موچے میں لاغر ترین فرد کلاس است لاغر ترین فرد کلاس است یعنی کلاس کی سب سے تھن لڑکی ہے. متوجہ شدی. پہلے میں کہوں این دست کثیف است این دست مطلب این دست کثیف است. لیکن کبھی کبھی میں کہوں مقابلہ این دست کثیف تر از این دست است این دست کثیف تر از این دست است. یا بہت سے ہاتھ اکٹھے ہوں پھر کہوں میں این دست کثیف ترین دست است کثیف ترین دست است. پہلے یا بہت سے کرتے رکھتے ہیں ابھی فی الحال ان مثلا
پیراہن سفید است. ایک اور سفید ہے اس سے بھی مقابلہ ہونا ہے. ٹھیک ہے, تو سفیدی میں مقابلہ کرنا ہے. میں کہوں گا ان پیراہن سفید تر از ان پیراہن است. ان پیراہن سفید تر. مثلا دیکھیں بورڈ بھی سفید ہے, میرا کرتا بھی سفید ہے, لیکن سفیدی میں ہم مقابلہ کریں تو پیراہن من سفید تر از تخت است. پیراہن من سفید تر از تخت است. ہاں یہ بھی سفید ہے, یہ بھی سفید ہے. پہلے میں نے کہا پیراہن من سفید تر از تخت است, لیکن عجیب سب کا مقابلہ ہوتا تھا. یا یہ کئی تمام کرتوں سے اس کا بھلے ان پیراہن سفید ترین پیراہن, سفید ترین سب سے سفید, سب سے چائے گرم است. این چائے گرم است, لیکن دو چائے رکھی ہوں یا اور بہت سی چائے رکھی ہوں, ایک یہ چائے بھی, تو میں کہوں گا این چائے گرم تر از آن چائے است. این چائے گرم تر است, لیکن پھر کبھی یہ چائے اس چائے سے گرم ہے, لیکن کبھی کبھی بہت سی چائے رکھی ہیں سب سے کم. این سب کو میں نے ٹیسٹ کیا مثلا, یا سب کو چھو کے دیکھا, ایک اٹھائی میں نے این چائے گرم ترین چائے است. این چائے گرم ترین چائے, یہ چائے سب سے گرم چائے ہے. سمجھ میں آیا کہ نہیں؟ کوئی صفتیں سادے, صفت برتر اور صفت برترین سمجھ میں آ گئی ہوگی. صفت سادے یعنی سمپل صفت, سمپل صفت یعنی اس میں کوئی کسی سے کسی کا کوئی کمپیئر نہیں ہے. صفت برتر جس میں ایک کا ایک دوسرے سے ایک, لیکن ایک ہی چیز میں کمپیئر ہونا ہے, ایک ہی کمپیئر ہو رہا ہو. الان دقت کنید دوستان, گوش کنید و بخوانید. کتاب روی کتاب کجاست؟ کتاب فارسی میں جمع بنانے کے لیے کسی بھی چیز اس کو جمع بنانے کے لیے ہاں لگا دیتے ہیں آخر میں, جیسے کتاب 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 کجاستند. کتاب کتاب زیادہ ہے تو کتاب ہا. ایک کف چه رنگی است؟ این این کفش ها چه رنگی هستند؟ قهوه‌ای هستند. این کفش ها سیب ها در سبد هستند. سیب ها کجا هستند؟ در سبد هستند. بله. پرتقال ها کجا هستند؟ پرتغال ها در بله در بشقاب. میوه ها کجا هستند؟ پیراهن ها تمیز هستند؟ پیراهن ها کثیف هستند. لطفاً توجہ کیے, صفت سادے, صفت برتر, صفت برترین. دیکھیے این پسر چاق است, بله و این پسر چاقتر از این پسر است و این پسر چاقترین پسر است. این پسر چاقترین پسر است. ها, این درخت بلند است ولی این درخت بلندتر از این درخت است. این درخت بلندترین درخت است. این جعبه بزرگ است و این جعبه بزرگتر از این جعبه است. و این جعبه بزرگترین جعبه, این جعبه بزرگترین جعبه است. متوجه شدید دوستان یا نه؟ گوش کنید و بخوانید. این درخت بلند است. بله این درخت بلند است. بله این درخت بلندتر از آن درخت است. درخت بلندتر از آن درخت است. و این درخت بلندترین درخت است. این درخت بلندترین درخت است. بله این درخت بلندترین درخت است. متوجه شدید دوستان یا نه؟ متوجه. این پسر چاق است. این پسر چاق است. بله این پسر چاق. این پسر چاقتر از آن پسر است. این پسر چاقتر از آن پسر است. این پسر چاقترین پسر است. این پسر چاقترین پسر است. گوش کنید و بخوانید. این دیوار کوتاه است. این دیوار کوتاه است. این دیوار کوتاه‌تر از آن دیوار است. دیوار کوتاه‌تر از آن دیوار است.
این دیوار کوتاه ترین دیوار است. این دیوار کوتاه‌ترین این پیراهن کثیف است. این پیراهن کا این پیراهن کثیف تر از آن پیراهن است. این پیراهن بل این پیراهن کثیف ترین پیراهن است. این پیراهن متوجه شدید دوستان یا نه؟ نگاہ کنید و گوش کنید. دیکھیے چھوٹی آوازیں بڑی آوازیں او بو او او سے ساری آوازیں ہیں. یہ بلے بلند یہ ای سے ای بی بی ٹی سی بی سی بی. متوجہ شدید یا نا؟ اور او سے اورا زورا زورا کہتے ہیں موٹر بوٹ کو زورا. بلے چوگان یہ والے کو کہتے ہیں سوہان. کھولے تولیہ شوہر. دولت گورنمنٹ حکومت کو کہتے ہیں دولت. کوہان روحان بوجھے نوزاد لولا. لولا نہیں پائپ اس کو کہتے ہیں. اس کو جو جوڑ ہے نا ہاں آگا وہ گیٹ کے بیچ میں جس سے گیٹ رکا ہوتا ہے. ہوس ہوس سوت سوت والے سوت جو یعنی جو موز یہ او سے آوازیں نکالی. ای سے ایوان قلعے کو کہتے ہیں محل. شیپور بیزی بیزی یعنی انڈے کے آکار والا. اینک اینک پیکان اسے تیر کو کہتے ہیں پیکان. قیچی حیوان کیہان کیہان کہتے ہیں کسے گیلیکسی. آسمان کی جو گیلیکسی ہے. بلے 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 آگا بلے خیمے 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 میدان میدان میدان. متوجہ شدی؟ زیتون زیتون یعنی زیتون. میگو میگو یعنی جھینگا. جھینگا مچھلی جھینگا. میگو میگو. میمون بندر. نیزے نیزا. تی بولتے ہیں اس کو. کیا بولتے ہیں اس کو آپ کو؟ کیا بولتے ہیں اس کو؟ موب بولتے ہیں موب. سید سید یعنی شکار دیکھیے منہ میں لیے جا رہا ہے. ریل پٹری. سیل سیلاب. متوجہ شدید بے خانی دوستان. ورزش ہے زم چائے. واقس ہوا پیما وضو. ہندوانے کاہو تہران. جابے وینیزویلا ہلو. ہلو. تاکسی ویتنام ورق. ہاں ویتنام ملک شہر ہے. ویتنام ملک ہے. ورق ماہ ہند. ورود ممنوع آہو یاس. نارگیل حدیج کاہو. یخ وسط ولادت. بیچیار پشے موز. بہار بوجھے نوزاد. پھولے اینک زیتون. حیوان خیمے میمون. ماہی چاق چاقتر چاقترین. بلند بلندتر بلندترین. بزرگ بزرگتر بزرگترین. تمیز تمیزتر تمیزترین. تهران پایتخت ایران است.
تہران تہران پایتخت ایران است یعنی ایران کی راجدھانی ہے. تہران بزرگترین شہر ایران است. تہران فرودگاہ امام خمینی تہران. فرودگاہ یعنی تہران امام خمینی ایئرپورٹ تہران امام خمینی ایئرپورٹ بزرگ ترین فرودگاہ ایران است. مطلب بہت بڑا ہے. ایران کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے. ایران کا سب سے بڑا ایئرپورٹ ہے. من صادق علی درگاہ ہستیم. من صادق خوب متوجہ شدید دوستان. یعنی میں صادق اور علی کمرے میں ہے. من غزامی قرآن صادق قرآن می خانہ و علی تکلیف می نویسد. تکلیف می نویسد. احمد سے فرزندار ہے. اس میں بزرگ ترین فرزند او اس میں بزرگ ترین فرزند اس کی سب سے بڑی اولاد کا نام فاطمہ است. اس میں بزرگ ترین فرزند او فاطمہ است. و اس میں کوچک ترین فرزند او زینب است. شدید دوستان یا نا. درخت خرما بلندتر درخت سیب و پرتقال است. یعنی کھجور کا درخت سیب اور سنترے کے درخت سے بڑا ہے. بھلے دیکھیے بلندتر از. تمہیں روبا بلندتر است. تمہیں سگ و گربه است. لومڑی کی دوم کتے اور بلی سے بڑی. آیا پیلہا شاخ دارند ماشی کھا کجا ہستند. ماشی کھا روی میز استاد ہستند. یعنی ماشی جو ہے کہاں ہے؟ میز کے اوپر ہیں. دقت تو نہیں دوستان. انکسارہ چاک ہستند. نا انکسارہ لاغر ہستند. آیا لباس آن پسرہ قہوہی است. نا لباس آنها سیاہ است. دوستان تمام شد. بھلے کتاب تمام شد. دوستان کتاب کار فردا کتاب کار میں نویسید. دعا برای امتحان آماده باشید. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید. مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. سلامت باشید. زنده باشید. باشید.